ایام الله دهه فجر رو خدمت شما عزیزان تبریک میگم و جا داره که از زحمات همکاران عزیز، مدیریت محترم و همه عزیزانی که در برگزاری این جشن باشکوه تلاش کردن تقدیر و تشکر بکنم و خرسندی خودمون رو از این همه شور و شوق شما عزیزان اعلام بکنیم و انشاءالله که این کارهای شما به ما قوت و نیروی بیشتری بده که بتونیم مسئولیت خودمون رو بهتر و مفیدتر انجام بدیم. اما من برای صحبت ندارم، میدونم که دانش آموزای دبستانی خسته میشه زود، صحبت خیلی زیاد درست نیست، اما چند جمله از امام خدمتتون میگم که در رابطه با دبستانی‌ها است، دانش آموزان دبستان. صحبت از حضرت امام زیاد شنیدیم، اینکه امام کودکان و دانش آموزان رو خیلی دوست داشت و یه جمله خیلی قشنگی داره، میگه امید من به شما دبستانی هاست. در اون موقعی که در سال 1342 وقتی که امام رو دستگیر کردن، یعنی 15 سال قبل از انقلاب دستگیر کردن، میخواستن اون رو از کشور تبعید بکنن و بیرون بکنن، وقتی رژیم رو تهدید میکنه که دودمان رو به هم میریزن و قطعا این کار رو خواهند کرد که رژیم رو برمیچینن و دولتی جدید بهش میگن شما با کی میخوای این کار رو انجام بدی؟ گفت با همین کودکانی که حتی در گهواره هستن، اینها نیروهای من هستن، اینها سربازای من هستن، که این جمله به ثمر نشست و در 22 بهمن سال 1357 همون فرزندان کوچیکی که در زمانی که امام تبعید بود بزرگ شدن، رشد کردن، تلاش کردن، نیروشون افزایش پیدا کرد و اعتقاد و باور دینیشون به کمال رسید و امام رو شناختن، اسلام رو شناختن، تلاش کردن برای پیروزی انقلاب. اونقدر امام این رهبر دینی این کودکان و دانش آموزان رو دوست داشت که یکی از دانش آموزان کلاس پنجم یکی از مدارس نامه به امام می‌نویسه، بعد از ابراز لطف و محبت نسبت به امام دوست داشتم چند تا نصیحت سفارش به شما بکنم ولی اون نمیشه کار انجام بدم. نامه بهش می‌نویسه، تقدیر و تشکر ازش می‌کنه، میگه ای کاش اون نصیحتاتو می‌نوشتی. فوق‌العاده دانش آموزان رو، خصوصا دانش آموزان ابتدایی رو بسیار دوست داشت. عزیزان، شما با توجه به اینکه باور بسیار خوبی دارید، دانش آموزان مسلمان هستید، میدونید که بسیاری از قدرت شما میترسن و وحشت میکنن. امروزه دنیا و ابرقدرت ها، اون کسانی که دایه قدرت و مهتری دارن، تنها فکر و اندیشه اینه که دشمن خودشون میدونن و میدونن این اندیشه و این تفکر نهایتاً رو از پادر خواهد آورد اندیشه دینی و مسلمانی است که شما فرزندان پاکی اندیشه هستید و شما کسانی هستید که واقعاً ابرقدرت‌ها از شما می‌ترسند. اینو باور بکنید. خدا در قرآنش وعده داده که مستضعفین رو حاکم زمین بکنه، وارث زمین بکنه. ما در انقلاب خودمون دیدیم، انقلاب اسلامی ایران انقلابی بود برای کمک به مستضعفین. انقلاب تحولی ایجاد کرد، اون کسانی که مستضعف بودن اونها به قدرت رسیدن و اون کسانی که مستکبر بودن به ذلت کشیده شدن. پس امید داریم که انشاءالله این حرکت عظیم به اون حرکت عظیمی که ما منتظرش هستیم، انقلاب جهانی مهدی، اون انقلابی که میخواد بیاد با تفکر اسلامی عدالت جهانی رو برقرار بکنه. آرزومندی که این انقلاب متصل به اون انقلاب بشه. اما انقلاب اسلامی ایران
به پیروزی رسید، این روزها سخت و دشوار جوانان، نوجوانان، حتی مادرم هست که اون موقعی که انقلاب شد من سوم راهنمایی بودم، می‌دیدم که دانش آموزا چه حرکاتی دارن انجام میدن، چه صحبت‌هایی میکنن، چه نشست‌هایی با هم داشتن، چه مدارس رو تعطیل کردن، زمانش می‌کردن، حتی بعضی از ادارات افرادی رو فرستاده بودن که به هر طریق شده دانش آموزا رو توی مدرسه نگه دارن، دانش آموزا تعطیل کردن. خیلی جلوتر از اینکه بهمن برسیم، یکی دو ماه جلوتر مدارس تعطیل شد و حتی دانش آموزان اعلام خیابونا و شعار می‌دادن، راهپیمایی می‌کردن و حمایت خودشون رو از نهضت دینی مردم ملت ایران اعلام می‌کردن و به کمک همین دانش آموزان و همین عزیزانی که تلاش کردن، کوشش کردن در 22 بهمن دینی رحمت الله علیه ما بایستی که شکرگزاری و این انقلاب با موجب عزت و ارزشمندی باشه. انصافاً وقتی که شاید تا این موقع تفکر دینی، تفکر اسلامی اون وجهه اصلی خودشون نشون نداده بود و خیلی جایگاهی توی دنیا نداشت. وقتی که انقلاب اسلامی پیروز میشه، تفکر دینی پیروز میشه، دنیا در مقابلش نیست.